غربی‌ها سالها حقوق بشر و لیبرالیسم را به عنوان مقدس‌ترین ارزش‌های خود به دنیا می‌فروختند. خود را مدافع آزادی، عدالت و انسانیت معرفی می‌کردند. اما امروز حقیقت در حال برملا شدن است. اسناد اپستین پرده از چهره‌های پنهان برداشت و نشان داد که پشت این شعارهای زیبا چه فساد و تباهی پنهان شده است. سوء استفاده جنسی و قتل کودکان توسط مدعیان حقوق بشر نشان داد این تمدن بر دروغ و فریب بنا شده است. بله، آنهایی که آزادی را خدای خود ساخته بودند، امروز خودشان آن را می‌بلند. دیگر فریب چنین شعارهای رنگارنگ آزادی، دموکراسی، انسان دوستی و حقوق بشر غرب را نخوریم. وقت رجوع به اسلام است، زیرا آن یک برنامه کامل و بی‌نقص برای زندگی است.